أينما كنا أينما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدیث از معاذ ابن جبل رضی الله عنه روایت شده است. شماره حدیث در کتاب سنن ابو داوود 1522 می باشد و در کتاب سنن نسائی 1302 می باشد. معاذ ابن جبل یکی از سابقین و انصار می باشند که به پیامبر صلی الله علیه و سلم ایمان آوردند و داناترین صحابه از روی حلال و حرام بودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم به یمن برای اداره امور سرزمین یمن را بر عهده معاذ دادند. وقتی که فرستادند گفتند ای معاذ، شاید دیگر نبینیم، شاید تو از یمن برگردی بر مسجد من گذر کنی و مرا نبینی. معاذ ابن جبل از ترس فراق پیامبر گریه کردند. معاذ ابن جبل حدیث روایت میکنند که میگویند که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم اخذ بیده، پیامبر صلی الله علیه و سلم از دست من گرفتند. گفتند این حدیثی که میگذاریم، ای معاذ، گفتند قسم به آن الله من تو را دوست می‌دارم. دو بار گفتند من تو را دوست می‌دارم. سپس گفتند اوصیک یا معاذ، من تو را نصیحت میکنم، یک نصیحتی میکنم که تو دائم در گوشت بدار و او را عملی بکن. سپس گفتند لا تدعن فی دبور کل صلاة تقول اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. گفتند هر وقتی که تو نمازی پنجگانه را میخوانی، پس از این نماز فریضه این دعا را از دنبالش ترک نکن. بگو ای معاذ اللهم بار الها اعنی علی ذکرک، مرا به ذکر کردن و دایم یاد تو را کردن را بر من یاری بکن، در ذکر کردن مرا یاری بکن. در حقیقت در این حدیث، در این دعا دلیلی است که موفق کامیاب شخصی است که الله او را کامیاب کرده است. تقوادار شخصی که الله او را به تقوا کردن یاری کرده است. علمدار عالم شخصی که الله او را عالم کرده است. گفتند اللهم بگو که بار الها بر ذکر کردن مرا یاری بکن، دایم بر ذکر تو باشم. سپس گفتند و شکرک، و اینچنین بگو بار الها با شکر گزار بودن مرا یاری بکن، و حسن عبادتک، و تو را با بهترین وجه عبادت کردن را بر من نصیب بگردان. در حقیقت کسی موفق نمی شود مگرم که الله او را موفق بکند. نگوییم که من چنین میکنم، من چنان میکنم، بلکه بگید الله مرا موفق بکند، من چنان میکنم. الله مرا موفق بکند صبر میکنم، الله مرا موفق بکند خیر میکنم، الله مرا موفق بکند با پدری مادرم یاری میکنم. بار الها مرا موفق بگردان بگوید و بر خود هرگیز بر خود تکیه نکند، بلکه به الله تکیه بکند و سبب رو پیش بگیرد. ما بگوییم اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. این بود شرح مختصرین حدیث. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.